به نام خدا و با عرض سلام. آموزش این جلسه در خصوص ویو رنج هست یا همون سطح دید. یک موضوعی که بسیاری خوب درش مشکل دارن و نقاط کوری در بعضی از بخش‌های ویو رنج هستش که امیدوارم با تمرین کردن و دقیق نگاه کردن این آموزش کاملا این موضوع یاد بگیرید. ویو رنج چی هستش؟ ما تو بحث پلن وقتی که یک ویو پلن رو باز میکنیم در حقیقت یک کات پلن یا یک سطح برشی از کار خودمون داریم که حالا در ارتفاعهای مختلف میتونه این اتفاق بیفته. تو رویت ما این اندازه رو به صورت پیش‌فرض در 1 متر و 20 سانتی داریم. شما فرض کنید یک طرحی حالا 3 بعدی هستش و یک صفحه‌ای میاد اینو از ارتفاع 120 سانتی متری برش میده که حالا این قابل تنظیم هست و شما از بالا این رو به این شکل میبینید، برشی که حالا روی طرح شما یا کار شما اتفاق افتاده. حالا بریم تنظیمات ویو رنج رو در پلن ببینیم به چه صورت اتفاق میفته. خب من اینجا کلید WT رو میزنم یا از طریق ویو قسمت تایوی رو میزنم که من بتونم اینجا توضیح بهتری رو شما بدم. اینجا یک سکشنی داریم که ما از نمای روبرو، یعنی ما از اینجا به سمت جلو داریم نگاه میکنیم که این سطح برش رو ببینیم چه اتفاقی براش داره میفته. خب همینجور که میبینید این پلان ما یک طبقه منفی داره که رفته به زیر زمین -3، یک در طبقه همکف 0 قرار داده و یک ارتفاع 4 متر قرار داده که یه سقف شیب دارم روی اون ترسیم شده. خب حالا ببینیم این برش ها به چه صورتی توی ویو رنج تنظیم میشه. من میام روی سربرک لول که از فلور پلن تنظیم میشه، میام و ویو رنج رو اینجا انتخاب میکنم. خب ببینیم ویو رنج چه چیزهایی داره. من شو رو میذارم که یه مقدار توضیحات رو هم بیشتر داشته باشه. من اینو یکمی بدم پایین که خب بتونم اینجا بهتر براتون توضیح بدم. اینجا ببینید ما یک ویو رنج داریم. از پایین شروع میکنم. یک ویو رنج داریم که این عدد 7 است. اینجا عدد 7 که اینجا میبینید میگه کل این کار من تو بحث ویو رنج از بالاترین قسمت تا پایینترین قسمت میشه ویو رنج. قسمت 6 که دبس هست میگه این پایین تر از سطح دید من دبس هست که به صورت پیش از 0 و شما میتونید تنظیم بکنید که آیا پایین ویو رنجتون هم ببینید یا نه. بعد قسمت پرایمری میشه پرایمری رنج، میشه اون قسمتی که در ابتدا خب تنظیماتی براش اتفاق افتاده، به این میگن کلا پرایمری رنج که حالا اینجا با عدد مشخص کرده. کل این اعداد 1 2 3 جزو پرایمری رنج حساب میشن که عدد 5 هست. خب حالا از بالا شروع میکنیم که عدد 1 پرایمری رنج تاپ چی است. عدد 1 که پرایمری رنج تاپ هست اون سطح دید ناظر هست که من از این بالا دارم نگاه میکنم و پایین تر از اون که عدد 2 میشه یا همون پرایمری رنج کات پلین. اینجا سطحی هستش که خب یک خط فرضی زده میشه و یک اصطلاحاً برشی خورده میشه و من تمام المان ها و آبجکت های من که برش خورده رو میتونم اینجا ببینم. من در اینجا میبینم که خب کات پلین دقیقاً این خطی هست که در 1 متر و 20 سانتی اینجا نوشته 1 متر و 20 سانتی، در 1 متر و 20 سانتی اینجا کات اتفاق افتاده. خب پایین ترش چیه؟ عدد 3. عدد 3 پرایمری رنج باتوم هست، یعنی پایین ترین نقطه‌ای که دید ناظر، یعنی از قسمت تاپ که اینجا میشه میتونه پایین ترین قسمت کار من ببینه که حالا اگر من براش عدد منفی اینجا لحاظ بکنم یا بگم پایین تر یا آن لیمیتد نگاه بکنه، میتونه به پایین ترین سطوح کار من که حالا لول های پایین تر هم باشه بتونم این دیدو داشته باشم. حالا با هم تمرین میکنیم ببینیم به چه شکل هستش. الان شما اینجا نگاه بکنید، من یک آشپزخونه فرضی گذاشتم، یک یخچال میزی هم اینجا گذاشتم و خب از اینجا برش های اتفاق افتاده. من گفتم که در ویو رنج خودم، من بیام دوباره تو لول تو ویو رنج، من گفتم در ویو رنج خودم اگر بین عدد 1 و 2 هر جسمی اینجا قرار بگیره اینجا به طور کامل دیده میشه و اگر از عدد 2 بیاد پایین‌تر اون جسم کات میخوره. خب با هم دیگه تست میکنیم ببینیم به چه صورتی هستش. خب من این یخچالی که اینجاست میبینید اینجا من دارم تو کار خودم میبینم و برش قضیه اتفاق افتاده. من اگر این یخچال رو آروم آروم بکشم پایین تا اینجا که الان لب به لب هست و اینجا دیگه کاتش برداشته میشه، ولی همچنان در زاویه دید من هست. دقت کنید اگر من وقتی میام روی کات یه بخشی از قسمت‌هایی که کات خورده نمایش داده میشه و اگر بیام پایین قسمت کات برداشته میشه و حالت عادی دیده میشه و اگر هم بیاد بالا اینجا دیده میشه
تا بیاد از این خط بین خط اصطلاحاً صورتی و سبز من کاملا خارج بشه. به محض اینکه من از این خط خارج بشم از دید ویو رنج من هم اینجا خارج میشه. باید به طور کلی در این دو قسمت کات من قرار بگیره. حالا برای اینکه ما بتونیم قسمت دپس رو هم درک بکنیم به چه صورتی هست، خب من یک ستونی اینجا گذاشتم. نگاه کنید تا لول 0 من بیام این قسمت پلین خودم قرار بگیرم، باید اینجا ظاهر بشه. در این قسمت باید این ستون من اینجا ظاهر بشه. خب میبینید که تا به 0 نرسیده این همچنان دیده نمیشه، چرا که در دپس من نیست. حالا من قبل از اینکه دپس خودم تنظیم بکنم، اشتباها رفتی ویورین رو باز کرد. خب من این رو انتخاب میکنم و این هندل اینو یه لحظه من رو بکشمش کنار اینور. خب من هندل اینو میکشم پایین، روی 0 قرار میگه همچنان دیده نمیشه، ولی به محض اینکه از 0 میاد بالا اینجا ظاهر میشه، چرا که توی کات پلین من قرار گرفته. حالا فرض کنید من میارم اینو در منفی 20 سانتی متر قرارش میدم و نمیخوام بیارم بالا، یعنی آبجکت من قرار نیست تکون بخوره، اما قراره تو ویو رنج من دیده بشه. کافیه یه مقدار ویو رنج اینجا رو من تنظیم بکنم. میام تو قسمت ادیت، من اینجا شورام باز میزنم که باز بهتر ببینید و درک کنید. قسمت ویو دپس میام عدد منفی 20 سانت رو میزنم. خب اگر عدد منفی 20 سانت بزنم به محض اینکه به 20 سانت میرسه اینجا دیده میشه. اگر من منفی 19 سانت بزنم، الان من میام روی عدد 19 سانت، میبینید که برداشته میشه. بس به محض اینکه به عدد میرسه میتونه ویو رنج خودش رو ببینه. یک راه حل اینه اگه شما بخواید یک جسم خاصی رو ببینید. یا راه حل دیگه اینه که شما اینو 0 بذارید و بیاد مثلا بگید طبقه پایین رو برای من نمایش بده. با اینکه باز این عدد 0 هست میتونه طبقه پایین خودش رو نگاه بکنه. چرا؟ چون بهش گفتم تا منفی 1 که اینجا بشه رو بتونه تا کف اینجا رو ببینه. حالا وقتی تا منفی 1 گفتم اینجا ببینه، خب من یه میزم دارم. این میزه چرا اینجا دیده نشده؟ من قبلا توی جلسات پیشین گفتم به خاطر اینکه من حالت دید من به صورت حالا یا هیدن لاین هست یا شیده، که من اگه اینو بزنم حالت وایر فریم که حالت شفاف میشه، اون موقع من این میزی که طبقه پایینم هست که اینجا سلکتش میکنم هم برای من قابل رؤیت هستش، با اینکه من توی لول 1 هستم نه تو لول منفی 1. چرا که در قسمت ویو رنج اینجا روی منفی تنظیم کردم که اگه اینا بیارم روی لول 1 میز دیگه دیده نخواهد شد. اما یک نکته، اعدادی که در این ویو رنج هستن هم یک محدودیت هایی دارن. شما نمیتونید عدد باتوم رو از عدد لول پایین تر بکنید. یعنی الان اینجا لول 1 هست، اینجا لول 1. خب من اینجا رو منفی زدم و تونستم پایین تر رو ببینم. اگر من اینجا الان مثلا میگم منفی 20 سانت بزنم، برای من خطا میده. الان اوکی بزنم برای من خطا میده، میگه نمیتونید شما این عدد باتوم رو پایین تر از عدد دپستون قرار بدید. پس این نکته رو حواستون باشه بهش لحاظ کنید. در قضیه قسمت بالا هم همینطوره. من عدد کات پلین رو میتونم اینجا الان تغییر بدم، مثلا بیارم روی 2 متر، تا اینجا میتونم بیام، تا 2 متر 30 هم میتونم بیام. ولی الان اگر بذارم 2 متر مثلا 40 سانت به من خطا میده و میگه که تاپ شما که اون دید ناظر شما هست نمیتونه از کات پلین اینجا کمتر باشه و حتما باید کات پلین شما از عدد تاپ عدد کوچکتری باشه. خب حالا یک نکته دیگر، من توی کار خودم اینجا سقف رو دارم. اگه بخوام سقف رو ببینم باید چی کار بکنم؟ خب با توجه به تمرینایی که انجام دادیم دیگه واضحه، من باید هم دید ناظر بیارم بالا، اول روی ارتفاع 4 متری تو ارتفاع 4 متری هستم و هم حالا کات پلن، اگه بخوام کات بزنم کات پلن میارم بالا، اگر نه که بدون کات کردن کار من میتونم این صفحه خودم ببینم، این سقف خودم ببینم. من حالا میذارم روی هیدن لاین، بعد میام رو قسمت ویو رنج، میام اینجا و ارتفاع خودم اول میذارم روی 4 متر که بتونم عدد پایینی رو بیارم بالا. خب من اینجا اول اپلای میکنم و عدد کات پلینم میارم روی عدد تقریبا 3.9 که حالا بتونم سقفمو بتونم کامل ببینم. حالا باز یه مقدار اینجا کات خورده، من اینجا سقفم کاملا تیزه، من میارم روی 3.99 یا عدد 4 هستم، من میتونم رو عدد 4 هم قرار بدم، برابر اونم میتونه قرار بگیره، پایین بالاتر از اون عدد کات پلین نمیتونه قرار بگیره. که خب الان من تو دید خودم میتونم الان این سقف خودم رو هم به طور کامل ببینم و اگر وایر فریم فعال بکنم، اعدادی که حالا زیر عدد کات پلین، تمام المان ها و فامیل هایی که زیر این عدد کات پلین هم قرار گرفتن اینجا دیده میشن. من این فایل رو در درس همین جلسه قرار میدم که شما خواستین تمرین بکنید، تمرین لازم رو هم در این خصوص داشته باشید.